وقت این دخه الان من بنده خدا رو میپرسیم که نه شما چه چیز داری؟ میگه که اینور جهنمه اینور جنته، چون اینجا خیلی راحت چیزی، اینجا خیلی چیز هست. ولی اینا اشتباه گرفتن، اینجوری نمیشه. اینا اذیت میدن، ما هر دفعه زیاد میایم اینجا. پاکستان خیلی خوبه، ولی دولت حکومت پاکستان امریکای سعودی عربیه